آرامشی نیست، از دید کابوس است. کابوسی هراس‌انگیز تمام خیالم را در خود پیچانده، همانند علف هرزی در راستای قامت نهالی. در جنگلی قدم می‌زدم که از انبوه درختان پر بود. وها، همه کنده های زخم خورده از تبر است. به دنبال درختان جنگل مدام از این سو به آن سو، انگاری جنگل وحشت زده پا به فرار گذاشته. من میدوم و جنگل پیشتر از من و در پسم سازه های میروید از آهن و بتون، از آتش و دود، از قمار. کابوسی است انقدر وحشتناک. میخواهم بیدار شدم، اما شرفای این کابوس چنان واقعیت مرا اسیر خویش ساخته. جنگل در فرار است و آهن و بتون از خاک میروید. آهن و بتون از خاک. ما به انواع و اقسام شکل‌هایی که ممکن هست داریم به طبیعتمون صدمه می‌زنیم. ما فقط داریم اینجا یه طرح مسئله‌ای می‌کنیم که دوستان مسئولی که هستن، که اون آدمی که توی یزد، توی زاهدان، توی اصفهان، توی شیراز، توی بندرعباس هم نشسته، واقعاً این دغدغش بشه که چه بلایی داره سر منابع زیستی ما میاد. یک جایی مثل جنگل، چرا یک عده آدم به خاطر منافع شخصیشون، به خاطر هزینه های جیبشون و ریالیشون افتادن به جون جنگل و دارن جنگل رو نابود میکنن، زیستگاه ما رو دارن نابود میکنن. ما میخواییم راجع به این صحبت کنیم. این دوده نمیدونم چیه، این چقدر سود داره یا این چقدر سود مادی داره، که یعنی واقعا چقدر نظر اقتصادی به صرف است که اینجوری تو دل جنگل این معدن، این گرد و غبار واقعا به صرفه هست. هم افرادی که به صورت سنتی بهره برداری میکنن، هم اونهایی که دامداری میکنن، هم اونهایی که با استقرار صنایع یا ساخت و سازهای بیرویه با هدف خدمت حتی میان و صدمه میزنن به طبیعت شکننده شمال کشور. چیزی که مسلم هست اینه، ما باید برای طبیعت که مثل یک مادر، مثل یک پدر، مثل یک برادر، مثل یک خواهر فقط داره به ما محبت میکنه، بهش محبت کنیم. من امروز متاسفانه باید این هشدار رو بدم که روزی 40 هکتار از اون چه که متعلق نسل آینده ماست داریم مصرف میکنیم و از بین میبریم، و به جای این مصرف کردن چیزی را هم به دست نمیاریم، بلکه فقط صدماتش رو برای نسل آینده میذاریم که باید اشتباه کاری های ما را جبران بکنه. من میگم حفظ جنگل با حضور انسان اما مدیریت شده. مگه میشه همچین؟ بله، چنین چیزی میشه. یعنی مدرنیته میتونه مثلا میشه مدرنیته باشه، ماشین باشه، ولی جنگل هم باشه. عرض میکنم خدمت شما. ببینید، طی 50 سال گذشته بر اساس آمار منتشر شده از سوی سازمان جنگل ها، حدود 1.6 میلیون هکتار از سطح جنگل های کشور کاسته شده. اگر بخوایم کاری، دخالتی از نظر حالا توسعه بگیم، از هر نظر حتی شخصی هم بخوایم انجام بدیم، نباید این دیدگاه رو داشته باشیم که خیلی از عرصه‌های منابع طبیعی ممکنه مفت باشه، حالا نوع واگذاری یا هر چیز دیگه‌ای که هست.
این نتیجه ده ها و صد ها قرن هست که اومده رسیده دست ما، ولی ما قدرشو نمیدونیم، نابودش میکنیم و نابود شده شو به نسل آینده میدیم. یعنی حق نداریم این جنگلی که ما میبینیم شاید حاصل تلاش زحمت گذشتگان بود که باس ما گذاشتن، حالا ما برای آیندگان ما چی بذاریم؟ خسارات، صدمات و محیط تخریب شده، جنگل نابود شده، براش ساختمان میذاریم. کامیونی درسته؟ بله. چی میبری میاری؟ سنگ، کت سنگ، ماسه، هر چی باشه. سنگ از معدن میاری و ماسه؟ آره. بله. میخوام ببینم تو خودت دلت نمیسوزه این جنگل خراب میشه؟ دل من بسوزه که تاثیر نمیده، دل مسئولی مود بسوزه. خب هر آدم دلش میخواد طبیعت داشته باشه، میدونی؟ ولی خب بالاخره شد دیگه. این طبیعت ما رو ببین دیگه. خود بچه محلی قدیمترا چطور بود؟ آبادتر بود؟ آبا صد در صد، تمام اونجا صد صد بود. حالا دیگه شد دیگه. آیا تو کلان قضیه با این کسایی که صاحبان نفوذ و قدرتن، آقا شما خودت میدونی، سفارش میکنم، من حتی چند تا نامش رو دیدم که آقا این زمین رو بدین، این زمین رو بگیرین، آیا واقعا مقابل اینا میتونیم مقاومت کنیم مهندس یا نه؟ عرصه‌ای که حاشیه رودخانه قرار می‌گیره از نظر مالکیت بر اساس تفکیک انفال و اسناد دولتی که موجود هست جز اراضی ملیه، از نظر مدیریتی تحت مدیریت این دستگاه است، ولی چون در عمل جز حریم یا بستر رودخانه قرار گرفته، علی‌رغم اینکه پوشش خوبی هم داره، این محدوده به وسیله ارگان‌های متولی رودخانه و آبراه‌ها و دره‌ها به یک سری اشخاص اجاره داده میشه. عملا اینا زمانی که اجاره داده میشه به اشخاص، بله، اشخاص برای یک نوع کاربری خاص اینو اجاره میکنن، به مرور زمان پوششش رو از بین میبرن، یعنی اون پوشش جنگلیش به مرور زمان حذف میشه با کت زدن. درختایی که به نام منابع طبیعی است، بله بله، حذف میشه. بله بله، این درختا به مرور زمان حذف میشن، کاربری های مثل زراعت جاشو میگیره و در کنارش اشخاص به خاطر اینکه اجاره کردن و یه حقی برای خودشون قائل هستن، این زمین ها رو اجاره میدن به بهره برداران از مساله رودخانه ای. ما اگر بخوایم یک طبیعت پویا داشته باشیم با توجه به این مهم که در سال 2050 بازم بر اساس مطالعاتی که انجام شده جهان با یک بحران شدید آب و اکسیژن مواجه میشه و این طبیعت است که میتونه اون چالش اون سال رو به نوعی مرتفع کنه و کم کنه، برای طبیعت ارزش قائلیم و برای اینم به هر حال. آقا اینو نگرش داریم یه دقیقه؟ بفرمایید شما. اینو یه نگرش داریم. هر فعالیتی ملازم با تخریب منابع طبیعی و محیط زیست باشه ممنوعه. ممنوعه. این قانون اساسی ماست. یعنی بقیه قوانین هم باید از این تبعیت بکنن. ببینید، منابع طبیعی میتونه به مجموعی از دریاها، دریاچه ها، رودخونه ها، کوه ها، جنگل ها، مراتع آب، دریا، خاک و معادن های مختلف مثل شن، ماسه، معادن طلا و همه اینها بگه منابع طبیعی.
بیش از 1 تا 40 میلیون سال از عمر جنگل‌های شمال می‌گذره و از تمام جنگل‌های مشابه در دنیا مسن‌تر هست و به همین دلیل تنوع گونه‌ایش بسیار بالاست. به نظر من ما باید 3-4 تا اصل اساسی رو مورد توجه برای جنگل‌هامون قرار بدیم. اولین قدم حفظ خاک هست. هر سانتیمتر خاک حدود 850 سال طول می‌کشه تا این میاد و شکل میگیره. به خصوص خاکی که در جنگل‌های شمال ایران شکل میگیره بی‌نظیرترین خاک جنگل‌های در مقایسه با جنگل‌های جهان بی‌نظیرترین خاک جنگل‌های جهان هست. و خود این خاک خودش در واقع کمک کننده به حاصل خیز شدن عرصه‌های زراعت در بخش‌های جلگه است. بنابراین این یکی از اصولی است که همه کشورها، 140 کشور در جهان به این رسیدن که باید خاک حفظ بشه. این خاکی که الان اینجا تولید شده، این لاشبرگ، این لاشبرگ 50 ساله باشه دیگه. بله، این بستر حیاته. این فقط برگ درخت نیست، در داخل خودش کرم خاکی، انواع اقسام خاکسیان داره که کارخانه تولید خاک هستن. این رو ما در کل شمال کشور داریم. منطقه با یک برنامه خیلی محدودی بس با این خاک خوب میتونیم تجدیدات رو بس احیا کنیم. بله بله، احیا که شد هیچ هزینه‌ای برای ما نداره ولی درآمد داره. چطور؟ همین مطلبی که عرض کردم، توریسم‌های علمی که از تمام نقاط دنیا میان بابت هر عکسی که میخوان با یک درخت بگیرن در بعضی از گونه‌هایی که نادر هست در دنیا $5 کشورهای خارجی از اینا میگیرن. کی میاد این کار رو انجام میده که جنگلی رو میتراشه، سد میزنه و الان اون سد به خشکی؟ یا کی باید حرف آخر رو بزنه که این جنگل بریده بشه یا کجا از کجا بشه؟ من میدونم که این دغدغه خود شما هم هست. من حسی که نسبت به طبیعت داری، من میدونم این دغدغه خود شما هم هست. 30 خورده سال پیش اینجا زمانی که میامدید بازی میکردید، اینجا به هر حال با بچه‌ها می اومدید، سیزده به در از طبیعت استفاده می‌کردید. بله. اینجا جنگل مثل همین جنگل وجود داشت یا نه؟ ما که می اومدیم به حقیقتش می‌ترسیدیم، نکنه که گرگ شغال تو جنگل بود. یعنی تنها نمی‌تونستیم بیایم اینجا. حالا دیگه الحمدلله الان طور شده که الحمدلله بچه تو گواره خودش میاد میره، مشکل ندارن، چیزی موجود نداره. پس هولوش 25 سال پیش 30 سال پیش اینجا جنگل بود. 25 سال پیش بگو. این یکی دیگه از نمادهای خودکشی جنگل هست که در گوشه و کنار و در محیط‌های پیرامونی ما به کرات دیده میشه و این نتیجه بدرفتاری ما انسان‌ها با محیط‌های اطرافمون، زیستگاه‌هامون است. ما بیشترین تخریب رو برای طبیعت خودمون بشر از 100 سال یا حتی اکثر 200 سال قبل شروع کرده. قبل از اون حتی رزق و روزی ما هم از طریق شکار از طبیعت گرفته میشد و حرمت طبیعت رو میدونستیم. ما حتی برای جنگل هم میخوایم تصمیم بگیریم، باید ببخشید یک عده ممکنه به من بخندن یا بگنیم، ولی من ورای کار میبینم. ببخشید، ورای کار میبینم. ما اگه میخوایم تو جنگل دخالت کنیم، باید از حیوانات جنگل، وحوش جنگل، وحوش جنگل اجازه بگیریم، چون صاحبان اصلی جنگل وحوشن، حیواناتن، فونن. حالا اجازه چطوری اونا با ما مگه میتونن حرف بزنن؟ ما باید زندگی اونا رو درک کنیم، حیات اونا، آشیان اکولوژیک و اون قدرت مانور اونا، خوراک اونا، زندگی اونا، زیستگاه اونا رو درک کنیم. کنن. هر مدیر رو شما، هر کارشناسی یا هر فرد غیر متخصصی رو بیارید این صحنه زیبا رو بهش نشون بدید، اونم قطعا عاشق این صحنه ها خواهد شد و دیگه به راحتی نمیاد تصمیماتی بگیره که زندگی موجودات و این زیبایی رو به خطر بندازه. من وقتی نگاه به اون میکنم تمام وجودم به هیجان میاد، دلم میخواد برم اینو بغلش کنم ببوسمش. واقعا میگم متولیان امور باید واقعا ارزش طبیعت رو فقط توی مسائل مالی و مادی نبینن. سیکل حیاتی جنگل کمک میکنه برای تداوم حیات جنگل. توسعه رو شما کجا میبینی؟ حفظ همین عرصه ها به طوری که این عرصه ها کمترین تخریب درش به وجود بیاد. هر استانی، هر منطقه احتیاج به توسعه داره. توسعه هم خودش بستر میخواست، بستر سازی میخواد. طبیعتاً این توسعه تخریب رو هم به همراه خواهد داشت برای عرصه های منابع طبیعی. ولی ما باید هنرمون این باشه که در اینجور مواقع این تخریب رو به حداقل برسونیم. در این منطقه که ما هستیم یکی از مناطق حاصل خیز شمال کشور بوده
که تمام اراضیش در حال تغییر و تبدیل هست به سایر کاربری ها، از جمله کارخانه های ایرانی سازی، یخچال سازی، پلاستیک سازی و توسعه عرض جاده، به طوری که تردد سنگین ماشین‌آلات باعث آلودگی صوتی، آلودگی هوا و آلودگی فضا از نظر محیط امن برای زندگی شده. کشور ما، استان ما، بله، نیاز به توسعه داره. توسعه‌ای رو که یا تخریب نداشته باشد یا حداقل تخریب نداشته باشد. صدای بولدوزرها، ماشین‌ها، صداهای ناهنجاری که با طبیعت هیچ گونه قرابت خویشاوندی نداره، صداهایی که ما به دست خودمون ایجاد کردیم با این صدای بلبلی که تو طبیعت ما میشنویم الان، خیلی تفاوت داره. همه این هزینه ها رو محاسبه کنیم، مطمئناً بهره اقتصادی یا اون مواهب اقتصادی، مواهب جنگل که میتونه قابل تقویم به صورت مستقیم به پول نباشه، برای ما خیلی ارزشش بیشتر از این میشه که بریم به فکر بهره برداری از جنگل باشیم، به فکر در واقع مدیریت جنگل یا بهره کشی از جنگل باشیم. چرا در مناطق شمالی کشور باید واحدهای صنعتی ناسازگار و غیر مرتبط با بخش کشاورزی ایجاد میشه؟ واقعا افسوس که ما اون همه کارکرد اکوسیستمی و زیستگاهی اینجا را فدای چند ساختمان کردیم. اون صحنه‌ای که ملاحظه می‌کنید برف نیست، بلکه ضایعات واحدهای صنعتی هست که اومده برای در اینجا دفو شده و همچنان این مسیر و این فرایند ادامه داره. فاجعه است. قطعاً ما داریم صدمات سنگینی رو به جامعه تحمیل می‌کنیم با این کارمون. یک فاجعه طبیعی است که نسل آینده باید هزینه‌اش رو پرداخت بکنه. صحبت از اینه کی اینو تخریب کرد که بریم جنگل کاری کنیم؟ ما میگیم نه، باید تخریب کنیم تا بریم جنگل کاری کنیم. ما اینی میگیم، میگیم باید جنگل تخریب کرد. من خوش کردم. آره، ما میگیم این تخریب نباید صورت بگیره. الانم باید جلوگیری بشه. نه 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 نه، ببینید، منم ما همه ما یه چیزی رو داره میگیم، یه چیزی، همه یه چیز داره میگیم. صورت میگیره تا ما بیایم احیاش کنیم، حالا تخریب اتفاق افتاد، حالا تالو اتفاق افتاد. عدیم به بد نشه، عدیم به بد نشه. عدم وجود فرهنگ منابع طبیعی در کشور چرا نداره؟ نخواستیم. محصولات زراعی بسیار خوبی پرورش پیدا میکرد، تولید میشد و مردم یک بله، مردم در اینجا احساس آرامش میکردن. در داخل این رودخانه هر ساله آوردهای رودخانه به صورت شن و ماسه آورده میشه. ماشین‌آلاتی که ملاحظه میفرمایید این شن و ماسه ها رو برمیدارن، میارن در داخل کارگاه سنگ‌شکن، تبدیل به ماسه و دیگر مساله ساختمانی میکنن و بعد اینها رو با سیمان که مخلوط کردن تبدیل به اون ساختمان‌های بزرگ و قارچ آسا میشه که با طبیعت شمال کشور هیچ تناسخی نداره. بزرگترین مشکل ما که شاید این به عنوان یک خلای بزرگ باشه و شاید اصلاً یکی از دلایلی که دستگاه‌های مختلف به نوعی با هم درگیر هستند یا تضاد قانونی که دارند باشه، اینه که ما هنوز نیومدیم به عنوان کشوری که در حال توسعه هستیم پیرامون مسائل آمایشی که در اجرا به دردمون میخوره کار کنیم. الان مثلا یک گرایش بسیار زیادی به شمال ایران شده در ارتباط با گردشگری، تفرج. اینو چی کار کنیم؟ با بخش ویلاسازی چی کار بکنیم؟ بالاخره ببینید، من یه جایی گفته بودم
مثلا سرمایه‌داری ارزی تو این مملکت به حدی قوی هست که هر قدرتی رو جلوش میشکنه. ما وقتی بحث توریسم رو میگیم، میگیم توریسم چیز خوبیه، حتی موافق توریست هم هستیم برای اینکه بیاد کنه، ولی خب نسبت به اون ما احتیاج به جاده داریم، میدونیم که پای ماشین ها وسط کشیده میشه، میدونیم که منابع سوختی مثل پمپ بنزین ها، نمیدونم حالا منابعی که باید به اینها سرویس بدن، پای اینها هم وسط کشیده میشه و برای اینها ما احتیاج به فضا داریم. پس حالا باید چی کار بکنیم؟ طبیعتاً ما اگر بخوایم هر صنعتی رو وارد کنیم، حالا این صنعت میخواد توریست باشه یا اکوتوریست یا مسائل مرتبط به خود اون صنعت، مجبوریم یک سری زیرساخت‌ها رو آماده کنیم و برای آماده سازی اون زیرساخت‌ها مجبوریم یک سری دخالت‌هایی رو در عرصه‌های طبیعی بکنیم. پس بنابراین ما هر کاری بخوایم پیرامون جنگل از نظر حالا با دیدگاه توسعه یا آوردن توریست و اکوتوریست یا مسائل دیگه داشته باشیم، طبیعتاً یک نوع تخریب داره. آیا ما اجازه داریم این جمعیت رو بگذاریم هر چقدر که میخواد افسوده بشه و بعد از جای دیگه هم بیان اینجا، حتی تسهیلات فراهم بکنیم، بعد بیایم جنگل رو قطع کنیم، سد بسازیم، جنگل رو قطع کنیم، اتوبان‌های بزرگ بسازیم و این تمام جاذبه اکوتوریسمی که ازش صحبت میکنیم همه رو حذف میکنه؟ و مهمتر از همه آتشخال این زباله‌های شهری رو همه رو گسیل بدیم داخل جنگل. ببینید، ما در چند روز گذشته 3-4 روز تعطیلی داشتیم، 12 میلیون نفر اومدن داخل مازندران و رفتن. به هر حال اون چیزی که عاید ما مازندرانی ها میشه زباله هایی هستش که به نوعی در کنار خیابون و یا مکان های دیگه خلاصه این آدم ها میریزند. چیزی که ما الان اینجا مشاهده میکنیم وضعیت تأسف آوریه که بایستی یه مدیریتی پیدا کنه و سامان پیدا کنه و از این وضعیت به هر حال خارج بشه. و واقعا شما مشکل رو در چی میبینید که این شرایط رو ما در جنگل میبینیم برای؟ خب این معلوله، معلول این هستش که ما هیچ وقت بر زباله مدیریت نمی کنیم در اکوتوریسم و مناطقی که اکوتوریسم میاد، بلکه زباله رو دفع میکنیم و اینکه از خودمون فقط پرتش میکنیم، پیش ما نباشد، هر جایی که باشد. کشورهای توسعه یافته که به اندازه کافی جنگل دارن، سرانه جنگلشون هم خیلی بالاه، از در واقع مواهب اکوتوریسم، مواهب گردشگر طبیعت استفاده نمی کنن. اونها جاده نمی زنن، اونها سد نمی سازن، اونها این امکانات رو فراهم نمی کنن. چرا وقتی ما می خواهیم فراهم کنیم میگیم تخریب رو وارد کردیم، وارد عرصه کردیم؟ یعنی شما موافق این که ما بیایم جنگل رو بتراشیم و مثلا به بهانه سد مثلا انبوهی از درختان رو قطع کنیم برای که آب برسیم؟ نه نه، نه آب در واقع یکی از محصولات جنگل آبه. ببینید، شما از موجودت این آبی که هست بهینه استفاده نمی کنید. آیا ما جنگلی رو داشتیم که حالا مسئولین اومدن تخریب کردن، سد زدن و الان خشک شده؟ بله، فراموش. یعنی یک هنچه ما جنگل کاری داشتیم که روش هزینه شده. یک مسئله در نظرتون باشه و همه توجه داشته باشن، ما به هیچ وجه نمیتونیم جنگل رو بکاریم، ما فقط نهال میکاریم. بعد از 200 تا 150 تا 200 سال این بر میگرده به اکوسیستم شباهت پیدا میکنه. این به نظر من اون جنگل طبیعی هم نیست هم که در تایید صحبت شما، این کاریکاتوریست از جنگل طبیعی، یعنی خلق جنگل های طبیعی، خلق جنگل های آفرینش جنگل های طبیعی از عهده انسان خارجه. نمیتونه سیستم به وضعیت اولیه با هزینه های هنگفت و سرسام آور نمیتونه سیستم به حالت اولیه برگردانی. یعنی چی؟ یعنی قراره این جاده هراز زیر آب؟ بله، این جاده تغییر موقعیت پیدا میکنه، در بالا دست احداث میشه چون میره زیر آب. تمام این جنگل هایی که توی این منطقه ملاحظه میکنید همه زیر آب میره. سر و صدایی که اینجا ایجاد میشه باعث فرار وحوش میشه و همینطور خاکی که در اینجا خاک برداری های سنگینی که انجام میشه خودشون در داخل دره موجب فرسایش خاک خواهند شد. همینطور اون آب زیادی که پشت این دریاچه هست کلن رژیم آبی منطقه رو تغییر میده. همین تغییرات باعث شده که ما الان مثلا شاید بعضا بگن این مرتبط نیست
کارخونه نساجی از بین رفت. چرا کارخونه نساجی از بین رفت؟ به دلیل اینکه دیگه در مناطق جلگه‌ای ما، چه در گلستان چه مازندران، پنبه دیگه تولید نمیشه. این خلاصه عالم شغل رو از بین برد به نوعی. به هر حال انقدر پتانسیل جنگل در زمینه‌های مختلف زیاد هست، اگر همه ما از پایین تا بالا، از ریس تا درشت در استان این اهمیت رو بدونیم و وظیفه شاد کمکاری از ما بوده باشه که نتونستیم تا به حال این مسائل رو حداقل برای ملت عزیزمون، برای هموطنای عزیزمون عنوان کنیم. اگر بدونیم هر نوع دخالت در جنگل رو به نوعی خیانت میدونیم. این کار کارشناسی ممکنه فقط از یک جنبه دیده شده، اونم تأمین آب برای طالبین آب هست، برای کشاورزی و برای مسائل دیگه، ولی از جنبه دیگه مخاطرات برای منافع ملی کشور داره که زیست محیط رو کلن عوض میکنه و تخریب میکنه. شمال کشور به صد احتیاج داریم، مطمئنن به صد احتیاج داریم، ولی با محاسبه، ولی با اندازه‌گیری. اینکه صدی که میسازیم شاید الان نیاز آب ما رو مرتفع کنه، نیاز آب کشاورزی ما رو مرتفع کنه، ولی در آینده آیا نسل بعد میتونه از این جنگلی که زیر صد رفته استفاده بهتری ببره یا نه؟ آدمی که میخواد در یک محیطی زندگی بکنه قطعا احتیاج داره به این که یه مقداری اکسیژن باشه که تنفس کنه، احتیاج به آب سالم داره، آرامش لازم داره، سکوت لازم داره و بتونه یک جماعتی در کنار هم با اعصاب راحت زندگی کنه. دکتر بس بدون نچه بگیرن آب سالم نشاشیم، اکسیژن سالم نشاشیم، بعد رفاه آسایش پس معنی نداده. ما در حقیقت داریم محیطهای زندگی فرزندانمون رو نابود میکنیم. های خاک سرزمین، ای زمین سرفراز، ما به خاطر تمامی زخمهایی که بر تنت نهاده ایم طلب بخشش داریم. ما را به بزرگی و قدمتت ببخش که چه راحت پا بر برهم زدنت نهادیم و بزرگی و قدمتت را باور نکردیم. ای سرزمین کهن، ای زمین، ای درختان سالیان دور، هر بزرگی شایسته احترام است و ما چه راحت تبر بر تن زخم دیدت زدیم. ما را ببخش.